آقا دهه 60 ها خیلی خوب یادشونه. جمعه شب یه برنامه‌ای پخش می‌شد به اسم دیدنی‌ها. کلی منتظر وای می‌سادیم که این برنامه رو ببینیم. پر از نکات علمی و چیزای عجیب غریب با مجریگری آقای مقامی. یادم توی یکی از قسمتایش که پخش شد یه خانم ایرانی رو نشون داد که یه ماهی رو تو فریزر در میاره که یخش رو باز بکنه برای غذا آمادهش بکنه. ماهی رو که تو آب میندازه ماهی زنده میشه. خبرنگار میره بالا سرش و میگه آره نه واقعا ماهی زنده است. حالا به نظرت این اتفاق واقعی بوده یا نه یا حقه بوده؟ شاید باورت نشه ولی این اتفاق واقعی بوده. ببین دلایل زیادی برای این اتفاق هستا ولی مهمترین دلیلش که برای من خیلی جالبه بهش میگن هایبرنیشن یا یه جور خواب زمستانی. یعنی بعضی از گونه‌های ماهی میتونن در دماهای خیلی پایین فعالیت‌های خودشون رو به حداقل برسونن. این سلول‌ها فعالیت‌های حیاتی خودشون رو به حداقل میرسونن، در ظاهر مرده به نظر میرسن ولی زمانی که شرایط به حالت نرمال برگشت دوباره کارکشته‌ها چیکار میکنن؟ به زندگی تغییر میدن.